بار دیگر درود میفرستم به شما بینندگان عزیز از دفتر مرکزی رادیو زودی در شهر پراگ و سپاس میگویم که ما را تماشا میکنید و با آنهایی که امروز عید سعید فطر را تجلیل میکنند این عید سعید رو برای شما مبارک باد میگیم و امیدواریم که روز خوبی داشته باشید. خوب و در چند دقیقه دیگر من سرخط خبرها رو برای شما میگویم و فراموش نکنید که ساعت 1 به وقت پراگ همتون رو در بخش مستقیم برنامه خبری با موضوعهای جالب و روز منتظر خواهیم شد. صدقه فطر جمع شده از مردم به اشخاص کمبزاعت و نیازمند رسانده شده است. در این باره سید مکرم عبدالقادرزاده مفتی تاجیکستان امروز در صحبت با همکاران ما بیان داشت. مسئله فطر روزه از آغاز ماه رمضان بعد آنکه از ساکنان طلب شد صدقه خود را به رئیسان محله یا امامان مسجدها سپارند به یک موضوع بحث برانگیز در جامعه تاجیکستان تبدیل یافت. در برنامه امروزه خواهیم دید که آمار مبلغ جمع شده از حساب صدقه فطر در کشور چقدر است و البته گزارش خواهیم داشت از حال و هوای ایدانه دوشنبه که ساکنان امروز عید فطر را تجلیل میکنند. ضمن طوری از قبل گفته میشد احتمالاً امروز نمایندگان کمیته دین با تشکیل ریدها دسترخوان ایدانه ساکنان را از نظر میگذرانند تا اینکه خاکسارانه باشد. سال گذشته اگر در یاد داشته باشید این نهاد اندازه دسترخوان ایدانه را معین کرده بود. عبدالجبار یولداشев رهبری سازمان دموکرات‌ها در سوخت از زندان رها شده است. دادگاه عبدالجبار یولداشев را ماه دکبر سال گذشته به سر زدن سوختار در منزل همسایه‌اش در جماعت یووه نویه باباجان غفورов طبق ماده 256 کدکس جنایتی یعنی از بی‌احتیاطی نیست نابود یا ویران کردن مال و ملک عیبدار دانسته جزای 1.5 سال حبس شرطی و پرداخت حدود 30,000 سومانی زیان به همسایه تعیین کرده بود. ولی یولداشев از اول تا کنون جزئیات خود را فرمایشی و دارای انگیزه‌های سیاسی نامیده بود. او ادعا میکرد که سوختار از خانه او به همسایه نگذشته بلکه علنگه سوختار از منزل همسایه به خانه او زبانه زد و برعکس او ضرر دیده است. یولداشев با چه شرطی از زندان آزاد شد در برنامه خبری مطرح میکنیم. باز یک قهوه‌خانه مالی تاریخ می شود. این دفعه مقامات شهر دوشنبه به تخریب قهوه‌خانه دیدار در محله ودن اساس پرداختند. مالکان قهوه‌خانه ادعا دارند که بنا از سالی 80 به این طرف در اختیار آنهاست و تاکنون کسی نسبت به آن اعتراض نداشت و سوالشان این است که چرا امروز دیدار باید ویران شود. تصمیم تخریب این قهوه‌خانه در حال صورت میگیرد که یک ماه پیش قهوه‌خانه دیگری با نام افسانه در گوشه دیگری پایتخت چپه کرده شد. در پی از فعالیت ماندن افسانه حدود 60 نفر از کارگران آن بیکار ماندند. دلیل مقامات برای از بین بردن دیدار چی است در برنامه خبری برایتان خواهیم گفت. مهاجران کاری تاجیک که از روسیه به تاجیکستان پول میفرستند میگویند بانک‌ها با قرب پس روبل روسی را با سومانی حسابی کرده میپردازند. به حساب میانه یک مهاجر کاری از 1000 روبل مبلغ ارسال کردهش 3 سومانی زیان میبیند. شکایت مهاجران کاری که بنابر تحقیقات سازمان‌های بین‌المللی مالی درآمد هر چهارمین خانواده در تاجیکستان از حساب آنهاست در حالی است که فرق قرب غیر رسمی روبل از قرب رسمی روز از روز میافزاید. امروز یکی از موضوع صحبت ما در برنامه خبری همین خواهد بود. و میلیون ها تن پرتاب در انتظار کار کرد. مقامات تاجیکستان سرمایه‌گذارانی را جستجو دارد که برای بنیاد کارخانه کارکرد پرتاب‌ها مبلغ گذاری کنند. درباره ضرورت چنین یک کارگاه سالهاست در تاجیکستان صحبت می شود اما این مسئله ظاهراً حالا جدی گرفته شده است. حکومت حتی حاضر است که برای سرمایه‌گذاران امتیاز را پیش بینی نماید. چرا این موضوع در برنامه خبری پیشنهادی شما خواهد شد. البته چند خبر دیگر نیست است که در برنامه خبری ما تفصیلاتش رو در اختیار شما خواهیم گذاشت و باوری دارم که چون همیشه در برنامه ما رو همراه خواهید بود.